دیگه نیازی نیست کلی تایم بذارید و کاراکترتون رو ریگ کنید و اون انیمیشن حرکتش رو انجام بدید. امروز بهتون یه روش یاد بدم که خیلی سریعتر کاراکترتون رو ریگ کنید. خب بچه اول وارد سایت Anything World میشید. اینجا توی گوگل سرچ میکنید. شما باید توی سایت ثبت نام کنید حتما و از اینجا لوگین رو میزنید. وقتی که ثبت نام رو انجام دادید میاد پایین و اینجا خودش ادان انیمیت انیتینگ رو واسه بلندر گذاشته. از اینجا شما دانلود میکنید و نحوه نصبش رو الان توی بلندر بهتون میگم. خب ببینید یه قسمتی که داره از قسمت پرایسینگ من یه چیزی بهتون بگم. وقتی که ثبت نام انجام میدید به صورت فری هستش. خب 20 تا انیمیت، یعنی که در یک ماه شما میتونید تا 20 بار اون ریگ کردن کاراکتر رو انجام بدید. باید توی سایت مدل سه‌بعدیتون رو آپلود کنید. خب اگه میخواد این مقدار بیشتر باشه باید بخریدش. $50 داره که میشه 300 تا در ماه و 250 و 500 تا که $500 دیگه نامحدود هستش. برای ما چون فری هستش تا 20 بار میتونیم در یک ماه انجام بدیم. ببینید همه چی رو میشه تو اینجا ریگ کرد. اینجا حالا حشراتو گذاشته، اینجا یه روباه میاره. خب من میام پایین و ترید انیمال انیتینگ ناو رو میزنم اینجا. شما وارد این بخش میشید. اینجا زده که آپلود یور مدل. خب حالا یا مدل رو خودتون درست کردید یا مدل آماده رو دانلود کردید. از اینجا من روی آپلود یور مدل میزنم. اینجا براوز یور فایل گذاشته که از اینجا روش باید کلیک کنید و اون مدلتون رو بارگذاری کنید. من روی این میزنم و اینجا یه خورده اینو بزرگتر کنم. من همین گربه‌ای که اینجا هستش رو وارد میکنم و دقت هم بکنید اینجا فرمت هایی هستش که ساپورت میکنه. حتما باید همین فرمت ها باشه که فرمتی که من الان بارگذاری کردم FBX هست. از اینجا من بارگذاری کردم 90 کیلوبایت هم هست. روی تیک این میزنم و کانتینیو. خب اینجا داره عملیات پروسسینگش رو انجام میده. اینجا اسم مدل رو باید تایپ کنید. اینجا هم این مدل رو آورده. ببینید یه مدل لاپولیه. قبلا واسش نیم تاپ کردم. من اینجا کت رو نوشتم. شما حالا هر مدلی که شما اینجا بارگذاری میکنید اسمش رو حالا به دلخواه میزنید رو توی این قسمت تایپ میکنید. اینجا که وریفاید میشه روی کانتینیو هم میزنم. خب توی این قسمت یه سری تنظیمات هست. ببینید از اینجا زده 4 لگز، یعنی 4 پایان. دقت کنید که این AI یا همین هوش مصنوعی که ما مدل رو آپلود میکنیم خودش هوشمند میفهمه. مثلا الان این برای انسانه، این برای حشرات، پرندگان، حتی وسایل نقلیه و آبزیستان و خزندگان. خب این زده روی 4 پایان که اینجا لوگو روباه رو هم گذاشته و اینجا هم فهمیده که از دسته گربه سانانه. ببینید اینجا عکس گربه هستش، این رو فهمیده. ببین چیزای دیگه هم داره، مثلا گاو و موش و پرنده و میمون و اینا رو هم داره، ولی خب این خودش تشخیص داده. میتونید عوض هم کنید ولی لزومی نداره. من دوباره روی کانتینیو میذارم اینجا. توی این قسمت اگه محورش جهتش ایرادی داشته باشه از اینجا شما میتونید تصحیحش کنید و این قسمت هم مربوط میشه به اینکه مدل من متقارنه یا نامتقارنه، که برای من متقارن هست. من روی همین میزنم و دوباره روی گزینه کانتینیو میزنم. صبر میکنم تا اون عملیات نهاییش که روی مش هست رو برای من انجام بده. خب بعد از اینکه تموم میشه ببینید این مدل رو میاره و همونطور که میبینید استخوان بندی یا همون بمبگذاریش رو خیلی تمیز برای ما انجام داده. الان چیزی که میمونه ویو انیمیشن هست. روی این من میزنم و در نهایت هم میره به قسمتی که به صورت پیش‌فرض یک سری انیمیشن برای ما انجام داده. الان بهتون میگم چطوری. یعنی مثلا یه انیمیشن داره که حالت ثابت گربه هست، یه دونه حالت جامپ هست، یه دونه که در حالت اینه که داره قدم میزنه و یکی هم که داره میدوه. خب پروسسینگ نهاییش هم انجام شد. ببینید اینجا روی واک هست، یعنی قدم زدن، و از اینجا میبینید که چقدر باحال تونسته این حرکت گربه رو خیلی راحت برای ما انجام بده. حالا به جای اینکه ما بریم توی بلندر خودمون 2 ساعت این دست و پاهاشو این ور اون ور کنیم، اینا خیلی راحت در عرض چند دقیقه برای ما این کار انجام بده. الان من روی ران میزنم، اینم بارگذاری بکنه. ببین هر کدوم از اینا که خواستید، این شد حالت دویدنش. هر کدوم از اینا رو که خواستید روی مثلا دانلود ران میزنید و فرمت مورد نظرش رو میزنید روی دانلود فایل و دانلود میکنید و از اونجا هم وارد بلندر میکنید. اینجا هم دانلود آل انیمیشن داره که کل اینا رو واسمون دانلود میکنه. ببین این حرکت ثابت گربه هستش که داره به این ور اون ورم نگاه میکنه. جامپ فال داره و یه دونه هم جامپ اند داره. ببین این حالت پرششه. جامپ استارت هم داره. جامپ استارت و جامپ اند.
توی خود سایت هم میتونید به بخش‌های دیگه‌ش هم برید. مثلا من اینجا توی پروداکت که برم روی این بزنم 3D مدل و ببینیم چیا داره. خودش قسمتی داره که میتونید مدل‌های سه‌بعدی ریگ شده رو دانلود کنید، ولی فکر میکنم این قسمت پولی باشه. همه نوع حیوانی هم داره دیگه، ماشین داره، آدم داره، لوپولی هم هست. برای نصب کردن ادون هم از قسمت ادیت وارد پرفورمنس میشید اینجا و قسمت ادآن روی اینجا روی اینستال میزنید، میایید روی فولدر یا همون فایل دانلود شده و که انیمیت ریگینگ هست. من چون نصب کردم دیگه اینو روی این نمیزنم، روی اینستال ادون میزنید و نصب میشه. از روی کیبورد N رو میزنید و میاد که Animate Anything رو پیدا میکنید اینجا. من اینو یه خورده بکشم این و از اینجا شما میتونید که اسم مدلتون رو اینجا تایپ کنید. مثلا من کت بود روی همینجا تایپش میکنم و مدل متقارن و دو تا تیک اینجا هم میزنم. از همینجا هم شما میتونید مستقیم آپلود رو بزنید و مدلتون رو، مثلا این مدل همون مدل مد نظرتون هست که میخواد که از بلندر آپلود کنید به سایت، از همینجا روی آپلود بزنید ریگ رو انجام میده و دوباره همینجا میاره. اگر هم مثلا از توی سایت گذاشت خب حالا فرقی نمیکنه، از قسمت فایل روی ایمپورت و فرمت مورد نظر میزنم اینجا. مثلا همین گربه‌ای که اینجا قرار داره روی ران روی این میزنم و واردش میکنم. خب من پلی رو که میزنم همونطوری که میبینید این گربه رو خیلی قشنگ برای ما ریگ کرده. روی مدل که بزنم ببینید قسمت ریگ اینجا کی فریماشو برای من میاره. این روش خیلی خوب و سریع هستش که برای اینکه بخواید کاراکترتون رو ریگ کنید. اگر از این مدل آموزش میخواید تو قسمت کامنت برای من بنویسید. لایک یادتون نره و خدا نگهدار.